از محدثین جلیل القدر شیعه مرحوم احمد بن محمد بن خالد برقی مصنف کتاب محاسن و از علمای عصر غیبت صغرا می باشد. این کتاب المحاسن چاپ دارالکتب الاسلامیه می باشد. بینندگان محترم، در این کتاب ایشان روایاتی آورده که خیلی عالی در این مطلب می باشد. در صفحه 268 این کتاب روایت 356 را ملاحظه بفرمایید. این صفحه 268 هست، روایت 356 روایت می‌فرماید از حضرت قرآن ناطق بحر حقائق، حضرت امام صادق علیه السلام که در یک نامه‌ای که به یکی از اعلام نوشته بود این چنین فرموده اند: و اما ما سألت من القرآن فذلك ایضا من خطراتك المتفاوتة المختلفه. اما سؤالهایی که درباره قرآن کرده ای، آن هم از آن امور باعث تشویش و باعث حراسی هست که تو در آنها راههای مختلف را به پیش گرفته ای. لأن القرآن لیس علی ما ذکرت، به خاطر اینکه قرآن آنچنان نیست که تو گفته ای. و کل ما سمعت فمعناه غیر ما ذهبت الیه، و هر آن چیزی که تو شنیده ای از تفسیر قرآن کریم از این و آن را در این نامه به من نوشته ای، معنای قرآن کریم و مقصود و مرام قرآن کریم غیر از آن است که تو نوشته ای. و انما القرآن امثال لقوم یعلمون دون غیرهم، بدان که قرآن کریم فقط مثال ها هست. مثال بینندگان محترم به یک رمزی گفته می شود که آن رمز دلالت دارد بر یک معنای بیشتر و بزرگتر و عظیمتر از آن مثال. شما مثالی که میزنید، این مثال به خاطر این هست که در ذهن شما به خاطر مثال محسوس هست و یک امر غیر محسوس را شما با این مثال محسوس میخواهید به ذهن نزدیک بکنید و برای ذهن مخاطب روشن بکنید. یک وقتی هم مثال گفته می شود به خاطر اینکه کسی کلام شما را نفهمد، شما عمدن یک مثالی میزنید که مخاطب میفهمد، اما کسانی که نامحرم باشند و این کلام به سمع اونها برسند اونها متوجه نمی شود. حضرت امام صادق علیه السلام میفرماید که قرآن فقط امثال هست، رموزی هست برای مردمانی که میدانند و کس که مخاطبان اصلی قرآن هستند، ائمه هدات معصومین علیهم السلام، و این مطالب را دیگران نمیدانند که این قرآن مقصود اصلیش چیست. ولقوم یتلونه حق تلاوته، این امثال قرآن برای آن قومی هست که قرآن را آنطوری که خداوند متعال خواسته و نازل فرموده آنطوری تلاوت می‌فرمایند. و هم الذین یؤمنون به و یعرفونه، و اونها هستند که به این قرآن ایمان دارند و این قرآن را میشناسند. و بینندگان محترم، در ادامه کلام امام علیه السلام تصریح میآید که اینها ائمه هدات علیهم السلام هستند. فاما غیرهم فما اشد اشکاله علیهم و ابعده من مذاهب قلوبهم. اما غیر ائمه اطهار، ائمه معصومین علیهم السلام، بله چقدر شدید هست که قرآن از برای اونها مشکل هست. اشکال یعنی مشکل بودن، که قرآن کریم از فهم اونها دور و قرآن کریم برای اونها یک امر پیچیده مغلق که معنای متکلم را از آن درآوردن بسیار سخت، بسیار مشکل. و چقدر برای غیر اهل بیت علیهم السلام معانی قرآن و مطالب قرآن کریم برایشان مشکل هست. و ابعده من مذاهب قلوبهم، و چقدر و به چه اندازه یعنی بی‌نهایت دور هست قرآن کریم از اون چیزهایی که در قلب اینها خطور میکند، قلب بقیه مردم غیر از اهل بیت علیهم السلام. ولذلك قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ليس شيء بأبعد من قلوب الرجال من تفسير القرآن. حضرت قرآن ناطق بحر حقائق امام
جعفر صادق سلام الله علیه میفرمایند به خاطر همین است که حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم میفرمایند که هیچ چیزی دورترین شیء از قلوب مردم از تفسیر قرآن نیست. تفسیر بینندگان محترم یعنی کشف قناع. تفسیر یعنی پرده کنار زدن، پرده قرآن را کنار زدن، که یعنی الفاظ پرده‌ای باشد و معانی ورای این پرده محجوب باشند و شما این سطر را، این پرده را کنار بزنید. این هست تفسیر، که حقیقت را ببینید. که حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میفرمایند که هیچ چیز بعیدتر و دورتر از قلوب مردم نیست از تفسیر قرآن. یعنی تفسیر قرآن، معانی قرآن دورترین چیز هست از قلوب مردم. خب آخر چرا اینطوریه؟ خداوند متعال کتابی نازل کرده که این چنین باشد که معنای آن، مقصود آن مردم نفهمند. چرا این چنین کرده؟ و بله، و فی ذلك تحیر الخلائق اجمعون الا ما شاء الله. و در این تفسیر قرآن کریم همه خلائق، همه مذاهب، همه علما، همه گیشان سرگردان، همه گیشان حیران، همه گیشان متحیر مانده اند، الا ما شاء الله، الا اونهایی که خداوند متعال اونها را اصطفا فرموده و اونها را انتخاب نموده و اونها را متکلم قرآن و اونها را ناطق قرآن و اونها را خازن اسرار قرآن کریم قرار داده سلام الله علیهم اجمعین. چرا خدا این کار را کرده؟ فرمود و انما اراد الله بتعمیته فی ذلك ان ينتهوا الى بابه و صراطه. خداوند متعال عمدن این کار را کرده که قرآنش و کلامش هم اعجاز باشد، هم برکات داشته باشد، هم نور داشته باشد، هم شفا داشته باشد، هم رحمت. اما همین شفا، همین رحمت، همین کلام معجز بیان که احدی مانند آن و مانند 10 آیات آن یا مانند 10 سور آن یا مانند کوچکترین سور آن نمیتواند بیاورد، همین قرآن کریم که شفا هست و رحمت هست و معجزات و کرامات آن در طول عصرها و قرنها بیشمار و بیشمار و بیشمار همگی مشاهده کرده اند. بینندگان محترم، خداوند متعال همین قرآن را وقتی که در معانی قرآن می رسید طوری هست که عقول متحیر و سرگردان. چرا خدا این کار را کرده؟ می فرماید خداوند متعال عمدن، قصدن، از روی هدف این کار را کرده. و انما خداوند متعال اراد الله بتعمیته، خداوند متعال این که قرآن را گنگ آورده، قرآن را غیر واضح آورده، قرآن را طوری آورده که مردم در معانی آن متحیر باشند، مفسرین همگی با هم اختلاف بکنند و هیچ قولی هیچ کسی دل مردم را اطمینان ندهد که این کلام او صحیح هست. چرا این چنین کرده؟ بله ان ینتهوا الی بابه و صراطه. خداوند متعال عمدن این کار را کرده که مردم برای فهم قرآن کریم محتاج باشند و نیازمند باشند که مراجعه بکنند به صراط الله الحمید، به صراط مستقیم پروردگار عالم، به ائمه ابرار علیهم السلام، که خداوند متعال از مردم خواسته که برای رسیدن این معانی قرآن اینها محتاج باشند، نیازمند باشند، گدای در ائمه هدات معصومین علیهم السلام باشند. خداوند این چنین کرده تا مردم برسند به دروازه خدا و راه خدا و ان یعبدوه و خداوند متعال را عبادت کنند و ینتهوا فی قوله الی طاعت القوام بکتاب الله. و این که مردم برسند برای اینکه قرآن را بفهمند و معانی قرآن را بفهمند، برسند به اون کسی که او قوام به کتاب هست، که او نگهدارنده کتاب هست و او قائم به کتاب هست و او معانی قرآن را و شرایع قرآن را و نور قرآن را استوار نگه می دارد. به ایشان برسد. بله، و ناطقین عن امره، تا مردم برسند به در ناطقین، اون کسانی که نطق میکنند و کلام میکنند و حرف میزنند از امر خداوند متعال. کلام اونها عین اوامر پروردگار عالم هست و اونها نطق نمیکنند از هوا، از جهل، از تعصب، بلکه نطق آنها و ما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحى.
و ان یستنطقوا ما احتاجوا الیه من ذلك عنهم لا عن انفسهم. خداوند متعال عمدن قرآن را این چنین نازل فرموده تا اینکه در اموری که مردم احتیاج دارند در فهم قرآن کریم استنطاق بکنن اهل بیت علیهم السلام را. استنطاق یعنی طلب بیان بکنن، طلب بیان بکنن، سوال بکنن، گدایی بکنن، طلب هدایت بکنن، طلب معانی قرآن بکنن از قرآن ناطق. حضرت امام صادق علیه السلام قرآن ناطق باب الحوائج، امام کاظم علیه السلام قرآن ناطق باب الحوائج، حضرت امام رضا علیه السلام و حضرت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف که حافظ قرآن و شریک قرآن و صاحب قرآن و حجت قرآن و لسان قرآن و ناطق به قرآن می باشند، از ایشان این طلب فهم بکنن از ائمه معصومین علیهم السلام و از پیش خود تا مردم خودشان هم بدانند که هر چیزی که از پیش خود میگویند این کلامشان بیهوده هست و ارزشی ندارد. ثم قال، بعد امام صادق علیه السلام فرمودن ولو ردوه الى الرسول و الى اولی الامر منهم لعلمه الذین یستنبطونه منهم. اگر مردم در مسائلی که نزاع میکنن، اختلاف میکنن، معنای امری برای اونها روشن نیست، حکمی از برای اونها روشن نیست و به خاطر اینکه این معنا را نمیفهمند با همدیگر نزاع دارن و خوف و وحشت اونها را فرا میگیرد، در این مسئله اونها اگر این مسئله را برگردانند برای بیان بیشتر و برای به دست گرفتن حکم خداوند متعال، برگردانند این را به سوی خدا و به سوی اولی الامر، اونهایی که صاحبان امر و نهی الهی هستند، صاحبان دین خدا هستند، لعلمه الذین یستنبطونه منهم. بله، آنهایی که از مؤمنین اهل فهم عمیق قرآن هستند، اونهایی که خداوند متعال اونها را اسرار قرآن کریم داده، خداوند متعال به اونها علم بواطن قرآن را داده، اونها خواهند فهمید که این مشکلی که اینها را حیران و بیچاره و سرگردان کرده آن چیست. بله، فاما غیرهم فلیس یعلم ذلك ابدا ولا یوجد. اما غیر اولی الامر، غیر اونهایی که خداوند متعال آنها را استنباط علوم قرآن کریم و عطا فرموده و بواطن علوم قرآن کریم عطا فرموده، اونها هیچ وقت در این مسائل اختلافی که منظور قرآن، مقصود قرآن کریم چیست، اینها را نمیتوانند کشف بکنند. وقد علمت انه لا يستقيم ان يكون الخلق كلهم ولاة الامر اذ لا يجدون من يأتمرون عليه. و تو میدانی که تمام امت و یا تمام مردم اینها نمیتوانند اولی الامر باشند. در آیه‌ای که فرمود ولو ردوه الى الرسول و الى اولی الامر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. این که کسی ادعا بکند که تمام مردم صاحبان امر هستند، این که امر باطلی هست. اگر این چنین باشد که همه مردم صاحب امر و نهی باشد، پس چه کسی این امر و نهی را تحمل بکند و طاعت بکند؟ بله، اذ لا یجدون من یعتمرون علیه و لا من یبلغونه امر الله و نهیه. و نه کسی را، اگر همه مردم اولی الامر باشند، که دیگر کسی نمیمانند که مورد تبلیغ امر و نهی قرار بگیرند. فجعل الله الولاة خواصه لیقتدی بهم من لم یخصصهم بذلك. پس خداوند متعال ولات امر را، اونهایی که بواطن قرآن دست اونها هست، اونها را افراد خاصی را قرار داده، اونها را تا بقیه مردم که این ویژگی ولی الامر بودن را ندارند، به آنها اقتدا بکنند. ففهم ذلك ان شاء الله. پس این مطلب را خوب بدان. و ایاک و تلاوت القرآن برأیک. برحذر باش، اجتناب کن که قرآن را تلاوت نکن به رأی خودت. قرآن را نخوان، تفسیر نکن اون چیزی که به کلت خطور کرد، طبق رأی خودت، مسلک خودت، مذهب خودت. مثلا من قائل به تقلید باشم، من برم آیات را پیدا بکنم و زورکی و اونها را سعی بکنم که به یک طریق بچسبانم که از اون من تقلید را در بیاورم. یا من مثلا قائل به حکومت باشم، قائل به انقلاب باشم، قائل به یک مطلبی باشم، به قائل مثلا فرض بکنید به
اصالت ماهیت باشم، اصالت وجود باشم، قائل به فلان شی باشم، بعد برم قرآن کریم این رأی من، مذهب من چیست؟ اصالت وجود هست، وحدت وجود هست، اصالت ماهیت هست. یا رأی من مثلا فرض بکنید اجتهاد هست، رأی من تقلید هست، یا رأی من مخالفت با اجتهاد و تقلید است. رأی آدم، فکر آدم، اون مراد آدم که باشد اون را بله اون را رأی گویند. خب بینندگان محترم، یا اون مطلبی که رأی به معنای نظر، فکر، اون چیزی که در سر آدم خطور میکنه که بله قرآن را خوانده یک مطلبی در کلت خوشت آمد، بدون اینکه تو بشنوی از اهل بیت اطهار علیهم السلام که واقعا منظور مقصود همین هست. برحذر باش که قرآن کریم را تلاوت ننما، نخوان، بیان نکن طبق رأیت، طبق تعصبات شخصیت، طبق گرایش های باطنیت و یا طبق اون فکرهایی که در مخیلت خطور می کند. فإن الناس غیر مشترکین فی علمه کاشتراکهم فیما سواه من الامور. مردم محروما از فهم قرآن کریم، مردم در فهم بقیه امور مشترک هستند. شما مثلا کوه شناسی، گیاه شناسی، انسان شناسی، زمین شناسی، این بقیه علوم، بقیه فنون، اینها فهمشان برای عموم مردم میسر هست. هر کسی زحمت بکشد به آن میرسد. همه مردم در حد سوا به اندازه توانایی خود در یک فنی زحمت بکشد، در یک فنی مطالعه و تحقیق کند، تلمذ و شاگردی کند، به مانند همون طوری که دیگران استاد شده اند، ماهر شده اند، به اندازه همونها یا کمی بیشتر یا کمی کمتر به استادی میرسد. لذا بقیه علوم برای عموم مردم درش باز هست و در آنها میتوانند اینها اشتراک بجویند. اما قرآن کریم این چنین نیست. میفرمایند امام صادق علیه السلام فإن الناس، پس به درستی که مردم در قرآن کریم و در علم قرآن کریم بله با همدیگر مشترک نیستند که این علم قرآن کریم درش برای عموم مردم باز باشد. نه، این علم قرآن کریم این مخصوص است از برای کی؟ از برای اهل بیت اطهار علیهم السلام. اما بقیه علوم نه، کاشتراکهم فیما سواه من الامور. بقیه امور مردم در اونها بله با همدیگر شریک هستند، اونها را همگی میتوانند یاد بگیرن. ولا قادرین علیه، و مردم هیچ قدرتی بر فهم قرآن کریم ندارند. ولا علی تأویله، و فهم بر این که تأویل و مقصود و مرام و خیلی از وقتها تأویل به معنای تفسیر می آید بینندگان عزیز، بعضی وقتها به معنای مصداق خارجی می آید. خلاصه اون مقصود، اون مرام، اون معانی که در بواطن قرآن کریم هست اون را مردم بفهمن. این چنین نیست. الا من حده، مگر اون کسی که خود قرآن کریم او را نشانیش را داده و یا خداوند متعال او را تعریف کرده و بیان کرده و مشخص ساخته که اوست که مفسر قرآن است. و بابه الذی جعله الله له، اون کسی که باب قرآن کریم، دروازه قرآن کریمه که خدا او را دروازه قرآن، دروازه علوم قرآن، دروازه برکات قرآن، دروازه انوار قرآن، دروازه معجزات قرآن کریم قرار داده که زبان اوست که قرآن را تفسیر میکند و بیان میفرماید. فافهم ان شاء الله واطلب الامر من مکانه تجده ان شاء الله. پس این مطلب را خوب یاد بگیر و ان شاء الله العزیز مطلب را از جایش میابی. بله، معانی قرآن را از اهل بیت علیهم السلام. باز در همین کتاب محاسن مرحوم برقی بینندگان عزیز در صفحه 300 حدیث 5 ملاحظه بفرمایید. این صفحه 300 حدیث 5 جابر بن یزید جعفی میگوید سألت ابا جعفر علیه السلام عن شیء من التفسیر فاجابنی. جابر بن یزید جعفی از اجله محدثین و روات شیعه میگوید که سوال کردم از قرآن ناطق از قرآن ناطق حضرت امام باقر علوم النبیین علیه السلام مسئله در تفسیر قرآن، پس به من جواب عنایت فرمودند. دوباره پرسیدم، باز به من جواب دیگری دادند. ثم سألته عنه، از همون مطلب، از همون آیه سؤال دوم کردم، جواب دیگری دادند. فاجابنی بجواب آخر
فقلت جعلت فداك كنت عجبتني في هذه المسألة بجواب غیر هذا قبل اليوم. عرض کردم که روز گذشته یا مولای من جانم فدای شما، من درباره همین آیه شما پرسیدم، شما یک جواب دیگری دادید، امروز جواب دیگری عنایت فرمودید. پس فرمود فقال یا جابر ان للقرآن بطنا وللبطن بطنا وله ظهر وللظهر ظهر. پس ای جابر بدان که قرآن باطنی دارد و باطنی دارد پوشیده که عقول مردم به آن نمی رسد، و بعد آن باطن پوشیده باز ورای آن رمزهایی هست، ورای آن رمزهایی هست که ما اگر اون باطن پوشیده را هم به شما بگوییم باز ورای آن اسرار دیگری هست، حقایق دیگری است در باطن آن که اون را مردم نمیفهمند. در روایات داره که باز ورای آن حقایق دیگری هست. بینندگان این کلام پروردگار عالم، و ما من غائبة فی السماء والارض الا فی کتاب مبین. هیچ امر پوشیده در آسمان ها نیست، حالا چه برسد به زمین، امر پوشیده در آسمان ها نیست مگر که در این کتاب واضح و آشکار. که واضح و آشکار کیه؟ به شرط این که بله مبلغ آن، متکلم آن، ناطق آن، قارئ آن، تالی آن امام معصوم علیه السلام باشد که مبین هست نزد اونها. و این قرآن کریم حاوی بر تمام آن اسرار و امور پوشیده در آسمان ها و در دلهای زمین هست. خب فرمودن که وله ظهر وللظهر ظهر، و قرآن کریم یک ظاهری دارد و ظاهری او هم یک امور ظاهری دیگر دارد. ظاهر قرآن کریم هم یک ظاهری دارد و یک ظاهرهای دیگری دارد که این همه اینها کدام ظاهر مقصود هست و اون ظاهر دیگر کدام هست، اینها را فقط اهل قرآن میدانند، اهل بیت علیهم السلام میدانند. یا جابرو لیس شیء ابعد من عقول الرجال من تفسیر القرآن. ای جابر بدان این حرف را که هیچ چیزی دورتر و بعیدتر از عقول مردم نیست، از فهم مردم نیست از تفسیر قرآن. تفسیر قرآن کریم یعنی معانی مقصوده قرآن چیست، اینها از هیچ دورترین شی از عقول مردم که مردم هیچ وقت دسترسی به آن ندارند، همین معانی مقصوده قرآن کریم. و هو کلام متصل منصرف على وجوه، و قرآن کریم کلام متصل پروردگار عالم که وجوه مختلف، با وجوه مختلف این کلام برگردانیده می شود. ولی کسی که اهلش باشد، که اهل بیت اطهار علیهم السلام هستند، به معانی صحیح برمیگردانند. و الا کسی که اهلش نباشد، شما دیده اید که هر گروهی مراد و مقصود خود را میخواد از قرآن ثابت بکنند. کمونیست ها حتی که حتی اعتقاد به قرآن ندارند، بله در کشورهای مختلف اسلامی اون زمانی که کمونیسم خیلی رخ نداشت، همگیشان از قرآن کریم اقتصاد کمونیستی را میخواستن ثابت بکنن. الا ماشاءالله گروه های چپی که ظاهر چی داشتن؟ ظاهر مذهبی داشتن. و این را بدانید که آقای خامنه‌ای در بله بسیار چپی درجه یک بود و هنوزم هست. و این مشکلی که ایشان با امریکا دارند به خاطر همون سابقه چپیشه، به خاطر سابقه این که این شخص با گروه های کمونیستی و با گروه های مارکسیستی ارتباط خیلی نزدیک داشت قبل از انقلاب. به طوری که مرحوم آقای قابل که فوت کرد، ایشان خب مشهدی بود، این خامنه‌ای هم مشهدی بود، ایشان میگوید که خیلی مردم زیاد به یاد دارند. ایشان چند سال پیش فوت کرد. در مقاله این نوشته بود که نامه‌ای که با آقای خامنه‌ای نوشته بود که تو آقای خامنه‌ای همه مردم به یاد دارند که در فلان جا در مسجدی سخنرانی می‌کردی قبل از انقلاب. بله یک آیه را اونجا در مقاله خود نوشته، یک آیه را تو خواندی و اون وقت به صدای بلند گفتی که آقا مقصود از این آیه، بله مقصود از این آیه، حالا یکی از اون شعارهای کمونیستی را اونجا بلند گفت آقای خامنه‌ای، ایشان در مقالهش آورده، من یادم رفته که اون بله منظور از این مثلا جامعه اشتراکی یا از اون حرفای لنین و از اون حرفای مارکس، از اونها را میگفت آیه را خوان و بعد آقای خامنه‌ای بلند به صدای بلند آقا منظور اینه، منظور این. خلاصه این شخص بله سابقه خیلی زیادی در چی دارد، در گروه های چپی دارد و این مطلب را
آخوندهای قدیمی و سکان مشهد مقدس میدانند. بینندگان محترم، این کتاب تفسیر شریف عیاشی می باشد. ملاحظه بفرمایید. محمد ابن مسعود سمرقندی عیاشی یکی از محدثین خیلی جلیل القدر شیعه می باشند. کتاب تفسیری ایشان که همگیش تفسیر روایی هست، جزء اول منشورات مؤسسه الاعلمی للمطبوعات، در اینجا در اوائل این کتاب ایشان بابی منعقد کردند به نام فی من فسر القرآن برأیه، کسی که قرآن را تفسیر برأی بکند، یعنی روایت حدیث نیامده، آیه‌ای بله را این آقا گرفته یک مطلبی را قبلا این شخص به آن اعتقاد دارد یا در کلش یک چیز خطور کرده، حالا مدعی شده که این آیه بر همین مقصود من دلالت دارد. این تفسیر برأی. بینندگان عزیز، تفسیر برأی همینه. روایاتی که ایشان روایت میارد بینندگان عزیز، روایت دوم در این باب که ابی عبدالله علیه السلام قرآن ناطق امام صادق علیه السلام فرمودند من فسر القرآن برأیه فاصاب لم یوجر و این اخطأ کان اثمه علیه. تفسیر قرآن کریم برأی حرام، حتی آدم اتفاقا از باب تصادف مصیب باشد، کلام او درست از آب در برآید، باز هم اجر و ثوابی ندارد. و اگر خطا گفته بود اون وقت گناهکاره. عن ابی بصیر عن ابی عبدالله علیه السلام قال، بله حدیث سوم، عن ابی الجارود قال ابو جعفر علیه السلام، ابو الجارود گفت که حضرت بله امام باقر علیه السلام فرمودن ما علمتم فقولوا و ما لم تعلموا فقولوا الله اعلم. اون چیزی که علم در اینجا به معنای روایت بینندگان عزیز، سماع از اهل بیت علیهم السلام، اون چیزی که شما تعلم کرده اید، گرفته اید از اهل بیت علیهم السلام، اون را بگویید، اون را به مردم بگویید. حالا یا نقل به معنا یا بیان بکنید، اشکالی نداره مادامی که اون کلام شما موافق است با کلام اهل بیت علیهم السلام. اما چیزی را که اهل بیت علیهم السلام نگفتند در دین خدا، شما اون را بیایید بگید که بله یک چیزهایی از پیش خود که به فکر شما رسیده که حالا مثلا شما یک فضیلتی، ولو اون چیز به فکر شما خوب باشد، مثلا برای امیرالمؤمنین علیه السلام یک فضیلتی درست کنید، بله برای قرآن کریم یک فضیلتی مثلا از پیش خود که نه خدا گفته نه پیغمبر گفته نه اهل بیت اطهار صلوات الله علیهم و ارواحنا لهم الفدا و صلی الله علیه و آله و سلم نفرمودند. یا مثلا در احکام شرایع حلال و حرام شما یک چیزی را از پیش خود ولو به فکر شما خوب برنظره این را نگویید، اون چیزی که شنیده اید از اهل بیت علیهم السلام. علم در اینجا بینندگان عزیز به معنای یقین نیست، این علم به معنای سماع هست. علم به معنای سماع هست از اهل بیت علیهم السلام، همونطوری که ما بارها برای شما گفتیم. و حالا اگر کسی بگوید به معنای یقین هست، باز بینندگان محترم، باز که آیات قرآن کریم، روایات یا فتوا دادن به رأی، اتباع زن، اینها همگیشان خارج از مقوله علم ولو به معنای قطع و به معنای یقین هست. فإن الرجل ينزع بالآية فيخر بها أبعد ما أبعد ما بين السماء والأرض. یا فإن الرجل ينزع بالآية یا ينزع بالآية، آدم آیه ای را از جایش میکند، آیه ای که معنایش هست اون را شما میکنید از جایش، یعنی از اون محلش، از اون معنای مقصودش اون را بیجا میکنید، یک کلام دیگر به اون آیه نسبت میدهید. یا اینکه به سبب آیه آدم از جایگاه خودش ساقط میشود، کنده میشود از اون منزلتی که در ایمان داشت، مؤمن بود، به خاطر که آمده آیه را تفسیر برأی کرده، این شخص به خاطر این از جایش کنده میشود. خب فیخر بها ابعد ما بین السماء والارض، و به خاطر همین آیه را که تفسیر برأی کرد نمیدانست که معنای آیه چیه، حدیث نبود، از پیش خود آمد گفت یک چیزی به کلش خوب خطور کرد، به کلش خوب خطور کرده، بعد میاد میگه که این آیه چیه، بله مقصودش فلانیه. خب به سبب همین کارش فیخر بها، به سبب همین کارش، به سبب همین آیه این شخص میافتد، سقوط میکند، از حال سافلین میشود. ابعد ما بین السماء والارض، یک مسافتی بلندتر، پر ارتفاعتر از ارتفاع آسمان
تا زمین، از این بیشتر سقوط میکنه و منزلتش را از دست میدهد. روایت دیگر، ابو بصیر از امام صادق علیه السلام روایت میفرماید من فسر القرآن برأیه ان اصاب لم یوجر و ان اخطأ فهو ابعد من السماء. کسی که قرآن را به رأی خودش تفسیر بکند، اگر مصیب بود، اتفاقا این اتفاق خیلی نادره عزیزان من که آدم تفسیر به رأی بکنه، یک کلام زوجوه باشد، شما بگو خدایی مثلا این درست عذاب در بره. خب این آدم مؤمن، آدم محتاط در دین این کار را انجام نمیده، چون این که اتفاقا تیر شما به نشانه بخورد این احتمالش خیلی کمه. درسته نه؟ حالا بینندگان محترم، اگر اتفاقا تیرش به نشانه خورد اجری ندارد پیش خدا، و اگر خطا کرده بود دیگر او ابعد من السماء، دیگر او سقوط کرده به یک فاصله بیشتر از آسمان تا زمین. عبدالرحمن بن الحجاج از امام صادق علیه السلام روایت میکند لیس ابعد من عقول الرجال من القرآن، او لیس شیء ابعد من عقول الرجال من القرآن. لیس ابعد من عقول الرجال من القرآن، او لیس ابعد من عقول الرجال من القرآن. هیچ چیزی محجوبتر و مستورتر و پوشیده‌تر از قرآن کریم از عقول مردم نیست. عقل مردم به قرآن نمیرسد. عن عمار بن موسی نبی عبدالله علیه السلام سئل عن الحکومه. کسی آمد از امام صادق علیه السلام درباره قضاوت کردن پرسید که ما بریم قاضی بشیم و مثلا حکم قضاوت چیه؟ فرمود من حکم برأیه بین اثنین فقد کفر. امام صادق علیه السلام فرمود کسی که به رأی خودش، به فکر خودش، نه بما انزل الله، به طبق فکر خودش، نه طبق فرمان اهل بیت علیهم السلام، گفت این مثلا انشاءالله که اینطوری، به فکر خودش آمد در درهمین، در 2 درهم آمد چی کرد؟ قضاوت کرد. فقد کفر، این شخص کافر شده. و من فسر آیت من کتاب الله فقد کفر. و هر کسی من فسر برأیه، هر کسی که آیه از قرآن کریم را تفسیر برأی بکند چی شده؟ او کافر شده. مرحوم صدوق در کتاب امالی و در کتاب توحید و در کتاب عیون الاخبار این روایت را با سند خیلی جلیل روایت فرموده. ملاحظه بفرمایید بینندگان محترم. کتاب التوحید تألیف مرحوم ابو جعفر محمد بن علی بن الحسین بن بابویه القمی، معروف به صدوق، طبع مطبوعات دار الاندلس، چاپ سال 1430 در نجف اشرف این کتاب چاپ شده. بله، در اینجا در باب دوم ایشان در توحید و نفی تشبیه، باب التوحید و نفی التشبیه، در این باب حدیث 23 حدثنا محمد بن موسى ابن المتوكل رضي الله عنه حدثنا علي بن إبراهيم ابن هاشم همون صاحب كتاب التفسير قال حدثنا أبي از پدرش عن الريان بن الصلت عن علي بن موسى الرضا سلام الله عليهم عن أبيه عن آبائه عن أمير المؤمنين عليه السلام. سند خیلی جلی، خیلی واضح، خیلی نورانی. خب این سند مشایخ شیعه، همگیش بزرگان شیعه، از امام رضا علیه السلام، از امام کاظم علیه السلام، از امام صادق علیه السلام، از امام باقر علیه السلام، از سید الساجدین علیه السلام، از امام حسین علیه السلام و امام حسین علیه السلام، یا از برادرشان یا ایشان هم خودشان از امیر المؤمنین علیه السلام که شاه مردان شیر یزدان امیر المؤمنین علیه السلام فرمودن قال رسول الله صلی الله علیه و آله، که حضرت رسالت مآب خاتم الانبیا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن قال الله جل جلاله، خداوند متعال فرمودن. پس حدیث قدسی ما آمن بی من فسر برأیه کلامی، ما آمن بی، کسی که به من ایمان دارد بله کلام مرا تفسیر برأی نمی کند. معنای دقیق آیه روایت ما آمن بی، به من ایمان نیاورده اون کسی که کلام من قرآن مرا تفسیر برأی می کند. تفسیر برأی کردن چی عزیزان؟ اون کسی که بله کلام مرا تفسیر برأی بکند اصلا به من ایمان نیاورده.
و ما عرفنی من شبهنی بخلقی، و اون کسی که مرا تشبیه به خلقم میکند، که خدا پاچه دارد، خدا مثلا علیاذ بالله ریش دارد، خدا پایین میآید، بله، و اینها را اصلا تعویل هم نمیکند، میگوید که او حقیقتا نمیشه، ما خدا را میبینیم روز قیامت و نمیشناسیم، تا اینکه پاچه را بالا میزنه از بند پایش، از ساق پایش میشناسیم که این خدا است، علیاذ بالله. و ما عرفنی من شبهنی بخلقی، هر کسی که مرا تشبیه به خلقم کند او مرا نمیشناسد، مرا به من ایمان ندارد، او مرا نمیشناسد. و ما علی دینی من استعمل القیاس فی دینی، و بر دین من نیست اون کسی که در دین من قیاس استفاده میکند، قیاس استفاده میکند. پس بینندگان عزیز، در این روایات شما تفسیر برأی و حرمت آن را و شدت حذر از آن و تأکید اجتناب از تفسیر برأی را دیدید.